یه جونور کوچیک با دم تخت و دندونهای بزرگ. وسط یکی از بزرگترین بحران‌های محیط زیستی، بی سر و صدا وارد صحنه شد. اسمش سگ آبیه. نه درنده است، نه تند و تیز و حتی قوی هم نیست. ولی یه کاری کرد که حتی انسان‌ها هم از پسش بر نیومدن. تو دل سرزمینای خشک شده واشنگتن، رودخانه‌ها مرده بودن، گیاهان پژمرده و حیوان‌ها ناپدید. هیچکس فکر نمی‌کرد که دوباره بشه اونجا زندگی رو دید. اما سگ‌های آبی برگشتن. شروع کردن به ساختن سد با چوب‌ها و گل. راه آب رو باز کردن. جریان زندگی رو برگردوندن. با هر سدی که ساختن، زمین یه نفس تازه کشید. آب برگشت. پرنده‌ها، ماهی‌ها و درخت‌ها هم برگشتن. سگ‌های آبی کاری کردن که دانشمندا بهشون گفتن این موجودات یه معجزه واقعی هستند. ولی نه با تکنولوژی و پول، فقط با غریزه و پشتکار. امروز قراره داستان این معجزه عجیب رو با هم ببینیم. داستانی از یه قهرمانی که هیچ کس فکر نمی‌کرد مهم باشه. یه حیوان ساده ولی با یه اثر بزرگ. پس همراه من بیا، چون ماجرا تازه شروع شده. سگ آبی یه جونور نیمه آبزیه. یعنی نصف عمرش توی آب میگذره و نصف دیگه‌ش رو روی خشکی. بدنش برای زندگی توی آب ساخته شده. دم پهن، پاهای پرده‌دار و دندون‌های جلو زده که میتونه باهاشون چوب‌ها رو ببره. وقتی بهش نگاه می‌کنی شبیه ترکیبی از موش و سمور میمونه. ولی هیچ کدومش نیست. سگ‌های آبی خانواده دارن. معمولاً با همسر و بچه‌هاشون توی لانه‌های چوبی کنار رودخانه‌ها زندگی می‌کنن. برای غذا بیشتر پوست درخت، برگ و گیاهان آبی می‌خورن. یعنی گیاهخوارن. اما چیزی که سگ آبی رو خاص می‌کنه تواناییش توی تغییر دادن محیط اطرافشه. با دندوناش درخت‌ها رو قطع می‌کنه. چوب جمع می‌کنه و سد می‌سازه. با همین سدها جریان رودخانه رو کنترل می‌کنه و تالاب‌های کوچیک می‌سازه. توی طبیعت هیچ حیوان دیگه‌ای به اندازه سگ آبی محیطش رو اینقدر تغییر نمیده. در واقع اگه خوب نگاه کنیم، سگ آبی یه جور مهندس طبیعته. کاراش باعث میشه آب تو زمین جمع شه. حیوونا پناه پیدا کنن و زندگی برگرده. همین زندگی روزمره ساده‌شه که دنیا رو تغییر داده. یه حیوان معمولی با کارهای غیر معمول. ولی هنوز هم اول راهیم، چون اصل داستان از همینجا شروع میشه. یه روزی سگ‌های آبی تقریباً همه جای آمریکای شمالی بودن. رودخانه‌ها، دریاچه‌ها، باتلاق‌ها. پر بود از صدای چوببری و سدسازی این حیوونا. ولی کم کم اتفاقی افتاد که همه چی رو به هم ریخت. آدم‌ها متوجه شدن که پوست سگ آبی خیلی گرمه و حتی با ارزشه. و متاسفانه بعداً یه اتفاق بدی افتاد. تجارت پوست این حیوانات راه افتاد. شکارچی‌ها همه جا رو گشتن برای پیدا کردنشون. خیلیاشون فقط به خاطر یک کلاه یا حتی یک لباس ساده کشته می‌شدن. در کمتر از چند دهه جمعیتشون به طرز وحشتناکی کم شد. انگار داشتن از نقشه طبیعت حذف می‌شدن. ولی فقط شکار باعث نابودیشون نبود. انسان‌ها رودخانه‌ها رو هم تغییر دادن. سدهای خودشون رو ساختن و دیگه جایی برای سگ‌های آبی باقی نموند. خونه‌هاشون خراب شد. غذاهاشون کم شد و توله‌هاشون دیگه زنده نمی‌موندن. سگ آبی یا همون مهندس طبیعت بی صدا ناپدید شد و با ناپدید شدنش طبیعت هم کم کم شروع کرد به مریض شدن. آب‌ها خشک شدن، حیوانات کم شدن، پرنده‌ها کوچ کردن. ولی اون موقع هنوز کسی نمی‌فهمید که همه اینها به نبود یه حیوان ساده ربط داره. وقتی سگ‌های آبی از طبیعت ناپدید شدن، اولش هیچ کس نفهمید که چه فاجعه‌ای داره اتفاق میفته. رودخانه‌ها آرومتر شدن. سدهای طبیعی از بین رفتن و سطح آب پایین رفت. با نبود اونها زمین‌های مرطوب خشک شد و تبدیل به بیابون شدن. پرنده‌هایی که به این باتلاق‌ها وابسته بودن کوچ کردن یا حتی مردن. ماهی‌ها دیگه جایی برای تخم‌گذاری نداشتن و تعدادشون به طرز عجیبی کم شد. درخت‌های کنار رودخانه‌ها بدون آب خشک شدن و خاک هم شروع کرد به فرسایش. حیوان‌هایی مثل گوزن، روباه و حتی خرسا هم دیگه غذا یا پناهگاه نداشتن. باور کن، یه حیوان کوچیک وقتی نباشه انگار صدها تیکه از پازل طبیعت هم گم میشه. وقتی هم که بارون میومد دیگه تو زمین جذب نمیشد، چون سدها و مرداب‌ها نبودن. سیل‌ها بیشتر شدن و خاک حاصلخیز رو شستن و با خودشون بردن. زمینی که روزی پر از زندگی بود کم کم تبدیل شد به خاک خشک و مرده. اما بازم خیلی‌ها متوجه نبودن که همه اینها به نبود سگ‌های آبی مربوطه. همه فکر می‌کردن که این یه روند طبیعیه یا مقصر آب و هواه. ولی نه، مقصر یه چیز دیگه بود. حذف کردن یه مهندس طبیعت از وسط کار.
همه چی از یه تصمیم کوچیک شروع شد. یه تصمیم که بعدها دنیا ازش حرف زد. تو ایالت واشنگتن توی آمریکا یه گروه از دانشمندان و طرفداران محیط زیست گفتن اگه سگ‌های آبی طبیعت رو ساخته بودن، پس شاید هم دوباره بتونن نجاتش بدن. همین شد که اولین خانواده سگ آبی رو آوردن و توی یه رودخانه خشک رهاشون کردن. خیلی‌ها باور نداشتن. میگفتن دیگه دیر شده. دیگه فایده‌ای نداره. ولی سگ‌های آبی با بیخیالی خاص خودشون شروع کردن به کار. درخت‌ها رو بریدن، سد ساختن و مسیر آب رو عوض کردن. تو کمتر از چند ماه صدای جریان آب دوباره تو اون منطقه پیچید. زمین خشک کم کم مرطوب شد و حشرات و پرنده‌ها برگشتن. ماهی‌ها دوباره اومدن و بعدش آب بارون هم داخل زمین فرو می‌رفت و زندگی از زیر خاک یه نفس تازه می‌کشید. یه معجزه تو حالت سکوت در حال اتفاق افتادن بود. بدون هیاهو، بدون انسان و فقط با پنجه‌های یه جونور کوچیک. طبیعت شروع کرد به احیا شدن، فقط با حضور یه حیوان که قبلا نادیده گرفته میشد. و این تازه فقط یه خانواده سگ آبی بود. فقط تصور کن اگه چند تای دیگه هم اضافه میکردن چی میشد. همه چی از یه تصمیم شروع شد. یه تیم از دانشمندان و طرفداران محیط زیست فهمیدن که باید کاری کنن. اونا فهمیدن که طبیعت بدون سگ‌های آبی ناقصه و راه نجاتش هم همینه. پس شروع کردن به پیدا کردن جاهایی که زمانی سگ‌های آبی توش زندگی می‌کردن. یکی از این مناطق بخشی از ایالات واشنگتن بود. رودخانه‌ها خشک شده بودن، زمین‌ها ترک خورده و جنگل‌ها مرده بودن. این مکان‌ها تبدیل شد به محل آزمایشی برای بازگشت دوباره سگ‌های آبی. اول با احتیاط چند خانواده کوچیک از سگ‌های آبی رو آوردن و اونا رو در مناطق‌های مختلف آزاد کردن. ولی کارشون فقط رهاسازی نبود. مردم محلی رو هم وارد این ماجرا کردن. بهشون نشون دادن که حضور این حیوانات چقدر برای زمین مفیده. کم کم همه چیز تغییر کرد. شک و تردید تبدیل شد به امید. سگ‌های آبی تو محیط جدید خودشون جا افتادن. شروع کردن به ساختن سد و لونه‌های مختلف خودشون. و خیلی زود اولین تغییرات دیده شد. آب برگشت، صدا برگشت، زندگی برگشت. پروژه موفق بود و حالا بقیه جاهای آمریکا هم دنبال همین روش رفتن. یه بازگشت کوچیک ولی با تأثیر بزرگ و الهام بخش. هیچ کس فکرشو نمی‌کرد که فقط با برگشت چند تا سگ آبی این همه اتفاق بیفته. سدهایی که ساختن مثل جادو عمل کرد. آب تو زمین پخش شد. رودخانه‌ها دوباره جریان گرفتن. زمینای خشک و ترک خورده سبز شدن. پرنده‌هایی که سالها اونجا نبودن برگشتن. ماهی‌ها دوباره تو رودخانه‌ها پیدا شدن. حتی حیواناتی مثل گوزن و روبا جذب این محیط‌های تازه شدن. دما تو اون مناطق پایین‌تر رفت. خاک بهتر شد و سیلاب‌ها کمتر شدن. در واقع سگ‌های آبی یک اکوسیستم کامل رو از نو ساختن. اونها فقط برای خودشون خونه نساختن، برای ده‌ها گونه دیگه هم یه محیط جدید ساختن. زندگی با سرعت باور نکردنی به اون مناطق برگشت. و اینجا بود که همه فهمیدن سگ آبی فقط یه حیوان ساده نیست، یه معجزه است. طبیعتی که مرده بود حالا داشت نفس می‌کشید. همه چی از نو شروع شد و اونم فقط با حضور چند تا حیوان فراموش شده. انگار زمین داشت لبخند می‌زد. اولش به این ماجرا خیلی‌ها شک داشتن. مخصوصاً کشاورزا که فکر می‌کردن سدهای سگ‌های آبی ممکنه مزارعشون رو خراب کنه. اما وقتی دیدن سطح آب بالا رفت و زمین مرطوب‌تر شد، نظرشون عوض شد. خیلی از مزرعه‌دارها گفتن زمینشون حاصلخیزتر شده و دیگه اونقدر نیازی به آبیاری‌های سنگین ندارن. از اون طرف دانشمندا با دقت همه چی رو بررسی می‌کردن. اونا فهمیدن که حضور سگ‌های آبی باعث شده که تنوع زیستی بالا بره، تعداد گونه‌ها بیشتر بشه و جمعیتشون روز به روز افزایش پیدا کنه. دانشمندا گفتن این کار یکی از کم هزینه‌ترین و موثرترین روش‌های احیای طبیعته. حتی گفتن سگ‌های آبی مثل یه مهندس محیط زیستی عمل می‌کنن. بعضی از محققا گفتن که میشه ازشون توی پروژه‌های بزرگتر هم استفاده کرد. مثلا توی جاهایی که با تغییرات اقلیمی گرم و خشک شدن و میشه از اونها برای بهتر کردن اون مناطق استفاده کرد. کشاورزا و دانشمندان هر دو الان دارن از سگ‌های آبی دفاع میکنن، چون دارن با چشم خودشون نتیجه رو میبینن. سگ‌هایی که یه زمانی دشمن طبیعت حساب میشدن، حالا شدن قهرمانان اونها. یه قهرمان بی صدا ولی واقعی. برگردوندن سگ‌های آبی به طبیعت کار ساده‌ای نبود. اولین مشکل خود مردم بودن. خیلی هنوز فکر می‌کردن که این حیوان فقط دردسر درست می‌کنه. مثلا نگران بودن که خونه‌هاشون یا جاده‌ها با سدسازی‌های سگ‌های آبی آسیب ببینه.
بعضی از کشاورزا هنوز نگران بودن که مسیر آب منحرف بشه و محصولاتشون خشک بشه. از طرفی سگ‌های آبی خودشون هم باید دوباره یاد می‌گرفتن که چطور توی طبیعت زندگی کنن، چون خیلیاشون توی اسارت یا شرایط کنترل شده بزرگ شده بودن. حتی بعضی از سدهایی که ساختن باعث ایجاد مشکل برای بعضی از مسیرهای انسانی شد. در بعضی از مناطق لازم شد که انسان‌ها بهشون کمک کنن تا سدسازی‌ها رو بهتر انجام بدن. از طرفی کنترل جمعیتشون هم یه مسئله بزرگی بود، چون اگه بی‌رویه زیاد بشن خودشون میتونن به اکوسیستم آسیب بزنن. همچنین باید با دقت بررسی می‌شدن که توی هر منطقه آیا واقعاً جایی برای بازگشتشون هست یا نه. ولی با برنامه‌ریزی دقیق و همکاری مردم این چالش‌ها یکی یکی برطرف شدن. الان همه این مشکلات تبدیل شده به تجربه و تجربه تبدیل شده به نقشه‌ای برای نجات طبیعت‌های اطراف. هیچ کس فکر نمی‌کرد که حیوان کوچیک با دندون‌های تیز تبدیل به یک قهرمان طبیعت بشه. ولی سگ‌های آبی نشون دادن که طبیعت فقط با پول و تکنولوژی نجات پیدا نمی‌کنه، بلکه گاهی فقط لازمه که مزاحم تعادلش نشیم و اجازه بدیم بازیگرای قدیمی دوباره به صحنه برگردن. سگ‌های آبی فقط سد نساختن، بلکه زندگی ساختن. مسیرهای رودخانه‌ها رو ترمیم کردن، آب رو به دشت‌ها برگردوندن و هزاران موجود دیگر رو نجات دادن. اونها بدون سر و صدا اومدن و مثل یه معجزه همه چیز رو تغییر دادن. نه با حرف، نه با تبلیغ، فقط با بودنشون. تو دنیایی که هر روز دنبال قهرمانای بزرگ می‌گردیم، گاهی یه موجود کوچیک با دم پهن همه چیز رو میتونه از نو بسازه. این داستان فقط درباره سگ‌های آبی نیست، درباره امید و تعادله. درباره اینکه طبیعت هنوز راهش رو بلده اگه ما صد راهش نباشیم و سگ‌های آبی یه یادآوری هستن برای این کار. اگه تا اینجا با ما بودی، یعنی تو هم مثل ما به طبیعت و زندگی و حتی معجزه‌هاش علاقه‌مندی. داستان سگ‌های آبی فقط یه قصه نبود، یه واقعیت زنده است که هنوزم داره اتفاق میفته. حالا نوبت توئه. نظرت رو برامون بنویس. دوست داریم بدونیم که کجا این داستان بیشتر به دلت نشست. اگه چیزی یاد گرفتی یا برات جالب بود، با یه لایک ساده ازمون حمایت کن. و حتما سابسکرایب یادت نره، چون ما اینجا هر هفته قصه هایی رو تعریف می‌کنیم که خیلی‌ها هنوز نشنیدن. و اگه می‌خوای تو هم جزو اونهایی باشی که آگاهی طبیعت رو بهتر می‌فهمن، این کانال برای توئه. اگه این ویدیو رو با یکی از دوستانت به اشتراک بذاری، یعنی کمک کردی یک نفر دیگه هم دنیای اطرافش رو بهتر ببینه. ما با عشق و دقت برای شما ویدیو می‌سازیم. با حمایت شما قوی‌تر میشیم تا ویدیوهای بیشتری بسازیم. گاهی یه حیوان کوچیک میتونه دنیا رو عوض کنه و گاهی هم یه انسانی مثل تو میتونه دنیای یه حیوان رو نجات بده. پس همراه ما باش و تا ویدیوی بعدی بدرود.